من بعدی همه زوال می آیم باز، چون مرغ خجسته فال می آیم باز. اگر بعد 1000 سال یادم بکنید، از بعد 1000 سال می آیم باز. واقعا لایق شیر علی بعد 1000 سال نه، بلکه یک عمر تا دنیا هست می آید. همه وقت در دل و دیده همگان جای دارد. همه روزه هر نفر هر صبح با شعر لایق روز خود را آغاز می بخشد، زیرا آغاز زندگی است شعر لایق. آغاز همه خوشی است، آغاز همه بخت و سعادت است. امروز باشد 84 سالگی روز لایق شیر علی تجلیل می گردد، زیرا محض در همین روز 84 سال قبل لایق شیر علی به دنیا آمده است و چطور خودش میگوید در دهه خورده به دنیا آمده، اما برای دنیا به دنیا آمده است. زیرا اگر آغاز او دهه مزار است، دهه کوچک است، انتهای او باشد همه دنیا است. امروز در شهر پنجکنت همگان گرد آمدند تا جشن لایق را با هم پیشواز بگیرند و در این جشن با هم خوشی بکنند. ما اینجا می رویم کنار همه اون نفرانی که گرد آمدند تا روز لایق شیر علی را با هم جشن بگیریم و بهر شما تمنیات ایشان را پیشنهاد میکنیم. من خیلی خوشبخت هستم که با استاد زنده‌یاد لایق شخصا شناس بودم. در بسیار نشست و معرکه ها با هم نشستیم، صحبت ها داشتیم و مصاحبه ها انجام دادم با استاد لایق. زیاد درباره مزار و بهار نوشتم و آخرین مصاحبه من با فرزند استاد لایق با افتخار 80 سالگیشان در صدای شرق به تب رسید. گمان میکنم که استاد لایق یک پدیده بسیار نادر در ادبیات معاصر فارسی است. ما نه تنها تاجیکستان در نظر تاجیکستان، ایران و افغانستان عموما عالم فارسی گویان یک پدیده بسیار نادر هستند و از همین جاست که مثلا استاد لایق به معنی اصلیش شاعر خلقی هستند. در هر خاندان، در هر توی، در هر معرکه و نه تنها در معرکه توی‌های شادی خرسندی، بلکه در سنگ نوشته های مزار هم شعر استاد لایق وا میخوریم. به معنی اصلیش استاد لایق شاعر خلقی، شاعر مردمی هستند و از اینجاست که امروز مردم با امر دل هر سال خاصه در پنجکنت زادروز استاد لایق تجلیل میکنند، شعر میخوانند. یاد کردن کم است از استاد لایق، باید شعرشون رو ازبر کنیم، گفته هاشون رو ازبر کنیم، گفته هاشون رو عملی کنیم. دردهایی که استاد لایق در اشعارشون بیان داشتند دوا بخشیم. نام کارشون و اشعارشون همیشه جاودانی بود. من بعد همه زوال می آیم باز، چون مرغ خجسته فال می آیم باز. گر بعد 1000 سال یادم بکنید، من بعد 1000 سال می آیم باز. ما باید استاد لایق را نه تنها در روز جشنشان، بلکه هر روز، هر ساعت، هر صبح، هر شام یاد کنیم، زیرا تمام حیات ما در شعر استاد لایق نهفته است. وقتی که عاشقان عشق می‌ورزند با شعر لایق عشق می‌ورزند. وقتی که نوعروسان به خانه وصال می‌روند با شب بخیر استاد لایق می‌روند. و وقتی که حرمت زبان و مادر پیدا می‌شود باز هم از اشعار استاد لایق استفاده می‌کنند. و بزرگی استاد لایق در آن است که یک خالگی که یک مدت در بین شعر گذشته، شعر کلاسیک و امروز پیدا شده بود، آن را پوره کردند و همچون پیوندگر شعر عجم، شعر تاجیک امروزه تاجیک را به شعر جهانیان پیوست نمودند. و ما باید خیلی خود استاد لایق میگویند
الو شعر عجم فردا مرا تو زنده خواهی داشت الو شعر دل دنیا مرا تو زنده خواهی داشت انا همین زنده داشتن استاد لایق محض زنده داشتن اشعار استاد لایق است و ما باید هر روز از اشعار اون کس استفاده بریم خوانیم و ترغیب کنیم تا اشعار لایق را بیشتر خوانند. امروزها در سراسر کشور روز 20 مای همچون زادروز استاد لایق تسجیل می‌گردد. در تمام مؤسسه‌ها، مکتب‌ها، دانشکده‌ها، آموزشگاه‌ها و چه خوب و پسندیده است که امروزها نیز اینچنین دهه جوانان نیز در کشورمان تسجیل می‌گردد و طبعا این دو عید هم عید جوانی، عشق و محبت، هم یک ترنمگری که استاد لایق خودشان ترنمگری جوانی و عشق و محبت بودند. این دو عید دو جشن با هم حسن و هم روحشان را باز بالیده‌تر می‌گردانند و اینچنین از در آخر از تمام ساکنان کشورمان که زادروز استاد را تسجیل میکنند یک شعرشان را میخوانند یک یاد نیکشان را ذکر نام نیکشان را اینچنین میگذرانند اظهار تشکر میکنم و البته ببینید که رسا 25 سال شده است که استاد لایق با ما نیستند. بدون این هم همیشه همواره همه ساله جشنواره زادروزشان بیشتر و بانفوذتر میگردد زیرا که شعر و ادبیاتی که استاد لایق میراث گذاشتند بعدشان بیشتر به دل جوانان به دل مردم جای میگیرد و محبتشان روز افزون است و ببینید که حتی بیرون از کشور هم در کشورهای فارسی زبان هم امروزها زادروز استاد را تسجیل میکنند در رسانه‌های اجتماعی و این گویا که یک ایده تنها زادروز استاد لایق نیست بلکه جشن شعر ادبی تاجیک فارسی زبانان هست و بار دیگر به همه مخلصان استاد لایق از نام خانواده خودشان اظهار تشکر میکنم و این روزی شعر و ادب برایشان مبارک باد. من یادهای خوشی از استاد لایق به من مانده است وقتی که با هدایت استاد شادروان رحیم مسعود با تشکیل کردن مملکت تاریخی باستانشوی سرز آغاز میکردیم. گاه گاهان ما با استاد لایق همصحبت میشدیم و در آوردن حجت‌های رسمی تشکیل مملکت تاریخی باستانشناسی سرز و من کمک میکردند تلفن‌های زنگی استاد لایق شیرالی. وقتی که استاد لایق شیرالی به آنها زنگ میزدند کلمه معنای مملکت را میفهمیدند که اونجا همه کارهای باستانشناسی دیگر کارها من است. بعد همین سخن‌های استاد لایق سبب گشتند که سال 2000 با قرار 391 جمهوری حکومت جمهوری تاجیکستان مملکت تاریخی باستانشوی سرز تشکیل کرده شود. این خاطره ها از استاد لایق که دستی یاری دراز کردند کمک کردند. دوستان وقتی گلی خار مرا یاد کنید چون گلی سنگ ز کهسار مرا یاد کنید گر بخواهید که خفته نباشم در خاک با دل و دیده بیدار مرا یاد کنید. با مناسبت 84مین سالگرد زادروز شاعر محفل ادبی و فرهنگی با اشتراک دایره وسیع دوستداران کلامی بده و اشعار این شاعر شیرین کلام در تالار کاخ لایق شیرالی برگزار گردید. بعد مراسم گلگذاری در پایه مجسمه شاعر در تالار پیام شادباشی مقامات اجرایی و حکومت دولتی شهر را بخشیده به روز زادروز لایق شیرالی معاون رئیس شهر پروین نقیبی به سهم حاضرین رسانید. همدیران ارجمند، حاضرین گرامی، شاعر شیرین سخن و توانا و تندرست و دردآشنا، سخنور بی همتا، برنده جایزه بین المللی نیلوفر و جایزه دولتی تاجیکستان به نام ابو عبدالله رودکی شاعر خلقی تاجیکستان لایق شیرالی با شعر ناب و میراث ادبی پرغناوت خود از آوان جوانی در قلب مردم سرزمین معرفت دوست و ادب پرور خویش مأوا گرفته معروف و محبوب گردیده بود. با وجود در بین مردم چون شاعر و سخنور ممتاز مقام و مرتبه والا پیدا نمودن و چون شاعر دوست داشته خلق نام برآوردن انسان زمینی و فروتن خاکسار و پرتحمل نیز بود. او منتظم ادبیات عالم الشمول و رنگین فارس و تاجیک و آثار ادیبان معروف عالم را می‌آموخت
و مهارت شاعری خیش را تکمیل میداد. شعر استاد لایق شیرالی با تازه‌کاری بی‌شباهتی برای ما مردم پنجکنت باستانی عنعنه نیک شده است که هر سال در همین ایام بهار فرخنده پی از بزرگی و محبوبیت شاعر خلقی تاجیکستان استاد لایق شیرالی با افتخار و قدرشناسی سخن گوییم و با لطف سخن و استعداد خداداد این سخنور بی‌نظیر احسنت خوانیم. خیلی گواراست که در چاره‌بینی‌های ادبی و فرهنگی که به افتخار تجلیل سالگرد ولادت شاعر خلقی تاجیکستان لایق شیرالی دایر می شود، ادیبان و شاعران، روزنامه‌نگاران، استادان مؤسسه‌های تعلیمی، دانشجویان و خوانندگان و دوستداران شعر جاویدانه شاعر گرد آمدند که به این محفل تراوت و جذابیت زیاد می‌بخشد. ما باید برای نسل‌های امروزه و آیندگان تلقین نماییم که استاد لایق شیرالی پس از 1000 سالی در گذشت همدیار بزرگ خود پایه‌گذار نظم عالمگیر تاجیک و فارس استاد ابو عبدالله رودکی پای بر عالم هستی نهاده، ادامه دهنده کار قهرمانان تاجیکستان صدرالدین عینی و میرزا ترسونزاده گردید. اساسگزار صلح و وحدت ملی، پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان برحق قید نمودند. خدمت‌های پرارزش شادروان لایق شیرالی را در تلقین شجاعت ادبی، روحی ملی و وطن دوستی، ستایش مادر و زبان مادری، احیای بسیار سنت‌های شعر عالمگیر ما با سپاس و احترام خاصه باید یادآور شویم. معاون اولی رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان، رئیس ولایت سوخت محترم رجبای احمدزاده نسبت به نمایندگان اهل ضیا از جمله گرامی داشت شاعران و نویسندگان به خصوص شاعر زنده‌یاد استاد لایق شیرالی توجه ظاهر نموده به خدمت آنها در پیشرفت علم و معرفت و ایجاد غایه‌های انسان پرورانه پیوسته ارج می‌گذارند. برای استاد لایق چون فرزند صادق ملت شاعری این اصلا وطنداری محسوب می‌شد. برای این ادیب توانا هر وجب مرز این دیار، هر گل و گیاه، هر خار و خس تاجیکستانی عزیز گرامی بود. از همین جاست که مغز اندر مغز آثار استاد لایق را وصف انسانی کامل، احترام مادر وطن، تکمیل و تقویت خودشناسی و خودآگاهی، راه طریقه های تربیه اخلاقی جامعه تشکیل می دهد. تمام ایجادیات این شاعر ناکتکرار نمونه عالی وطنداری و وطن دوستی است. امروز همه لایق را می خوانند، در جمعیت ها، کنفرانس ها، نشست های ادبی و با او افتخار یاد می کنند. هر سال در عرفه زادروز استاد در مؤسسه های تعلیمی چاره‌بینی های معرفتی و محفل های لایق‌خوانی برپا گردیده در جریان برگزاری آنها شعر و غزل های دلنشین استاد تشویق و تبلیغ کرده می شود. امروز مردم ما در هر بزم و نشست ها با اقتباس ها آوردن از کتاب دست دعای مادر وصف مادران را می کنند و روزهای خوشی روزگار خیش را با ترنم شب بخیر به انتها می رسانند. حاضرین گرامی، این روز تاریخی، این سنه مبارک را به همه شما همدیاران عزیز و مهمانان گرامی از نام مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی شهر پنجکن صمیمانه تبریک و مبارکباد میگویم و اطمینان کامل دارم که جوانان و نورسان ما از اشعار والای لایق زنده‌یاد درس وطنداری، مهنت دوستی، انسان پروری، احترام مادر بزرگترین و مقدسترین الهه زندگی را می آموزند. از توجهتان سپاسگزارم. خانه آباد و سربلند باشید. بعداً پسر لایق شیرالی دلاور شیرالی برای بزرگ داشت و ارجگذاری به پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان و به همه همدیاران برای گرامی داشت خاطره شاعر اظهار سپاس نمود. همدیاران عزیز، خیلی شادم که شما رو در این جمع آمد این روز میبینم.
خود تشریف شما خودش علاقه یک محبت، یک اظهاری مهر و محبت شما است و اشعار استاد و شخصیت استاد هم هست و این چنین از معاونت محترم رئیس شهر اظهار تشکر میکنم. محترم نقیبی که همه ساله این جشنواره را آغاز میکنند و همیشه در توجه برپا کردن این جشنواره هستند و از رئیس شهرمان هم این چنین اظهار تشکر میکنم، زیرا که توجه روزمره ایشان هست که همیشه در جمعیت‌ها، در جمعیت‌های فرهنگی ادبی از اشعار استاد لایق صدا میدهد. کمترین ادیب در تاجیکستان هست که دو مجسمه بزرگ به افتخارشان گذاشته شده است و دو مجسمه، یکی در زادگاهشان مزار شریف و دیگری که امروز ما میبینیم در نزدیک کاخ لایق جایگیر شده است. این اظهار محبت همگانی ما هم هست و این چنین از رهبریت عالی کشور، از محترم پیشوای معظم ملت این چنین اظهار تشکر میکنم، زیرا که در باز گشاده شوی این مجسمه و این کاخی که امروز ما کاخ لایق نام دارد شخصا خودشان اشتراک کرده بودند که این هم یک بازگوی محبتشان و اظهار دوستی خیلی صمیمیشان هم هست. و بار دیگر و همه شمایان دوستان عزیز که امروز تشریف آوردید خدماتون رو دیده و اظهار تشکر میکنم و بگذار که این عید یک جشنواره زادروزی شخصیت نباشد، یک جشنواره ادبیات فارسی، شعر فارسی و یک هنرنمایی عالی هنرمندانی که امروز بعد از این برپا میگردد باشد و از هنرمندان امروزه که بعد از ما در اینجا هنرنمایی میکنند نیز اظهار تشکر میکنم و یک بزمی خیلی جذاب و خیلی هم دلنشین باید باشد. تشکر براتون. در ادامه محفل سرایندگان محبوب با سرودهای دلنشین خویش که متن آنها از اشعار لایق شعرعلی می باشد خاطر اشتراکچیان را بالیدن زنده گرداند به عالم جاویدان. فکر کرد و عاقبت یک چاره پیدا نمود. کند نامش را به سنگ و زان شد شادمان. گفتمش آن سنگ را سیلاب اگر از جا برد، سازدان را در یگان جای ز چشم کس نهان. یا کفد آن سنگ از گرما و از سرمایی سخت، نامی تو گم می شود بی شبه از سنگ برمیان. از ته دل خدمت خلق و دیار خویش کن، ثبت کن نامت به قلب مردمان با وفا. نمیدانم صغیرم یا کبیرم، نمیدانم امیرم یا اسیرم. همین دانم که در دنیای فانی به حسرت‌ها و ارمان‌ها بمیرم. زمین داری، زمان داری تو امروز، جهان در جهان داری تو امروز. سرود تو به کنج دل نهان است، چو پرواز عقابان بی نشان است. در این ایام ملک نازنینم، تو را در صبح خورشیدی ببینم. در این روز تو من آینده سازم، شوم هم پا و همراهت شتابم. چو مادر تو بزرگ و پایداری، که اول داری و آخر نداری. خیرد میرد بمیرد جمله آثارم. چو یک همسال من
با پای زندگی بنهاده میمیریم ما زاده مهنت زاده مهنت زاده میمیریم ما زندگی هرچند گردابی مرکب میتند ساده ساده زیسته هم ساده میمیریم ما ساده ساده زیسته هم ساده میمیریم ما ای بگناه بوده مگر در زندگی با همه ای بگناه آزاده میمیریم ما مستی ما هستی ما بود نه پستی ما ساغری بینیم اگر بی باده میمیریم ما ساغری بینیم اگر بی باده میمیریم ما دیگران جان دادنی نالند از دستی اجل تا مجالی واپسین دل داده میمیریم ما مثل مردی قله پای ما یکی مرگش قله است از بلندی سخن افهاده میمیریم ما از بلندی سخن افهاده میمیریم ما از بلندی سخن افهاده میمیریم ما در دل شعله‌ای صبحی سعادت بوده است عاشقی احساسی بخشش های قسمت بوده است در جوانی عشق بود و دولتی دنیا نبود این همه به دولتی ها خوب دولت بوده است بوده است بوده است عشق دولت بوده است بوده است بوده است عشق دولت بوده است از پایی روان ماندیم حسرت میخوره از پی خوبان دویدن هم غنیمت بوده است آدمی بعد از زوالی
چشمی حیرت بوده است بوده است بوده است عشق دولت بوده است بوده است بوده است عشق دولت بوده است تو در زمین خویشتن را گم نکردن نیز صنعت بوده است بهترین گنجی که آدم یافت گر سیم و زر است بهترین گنجی که گم کرد و محبت بوده است بوده است بوده است عشق دولت بوده است بوده است بوده است عشق دولت بوده است بوده است بوده است عشق دولت بوده است. به صحنه هنرمند مردمی جمهوری تاجیکستان استاد خاصیت زرفشانی را استقبال می‌گیریم. مرحبا. یاد از منی عاشق کنه گر شادمانم گر غمین یاد از منی عاشق کنه گر در زمینم آسمان در آسمانم گر زمین بود و نبودی من همین یاد از منی عاشق کنه بود و نبودی من همین یاد از منی عاشق کنه از خود رفتم گه کیسه ای نگفتم گه با شمایم هم نشین یاد از منی عاشق کنه گه با شمایم هم نشین یاد از منی عاشق
نه آخرین یاد از منی عاشق کنه نه اولین نه آخرین یاد از منی عاشق کنه گر آتشم گر آتشین یاد از منی عاشق کنه گر شادمانم گر غمین یاد از منی عاشق کنه بود و نبودی من همین یاد از منی عاشق کنه یاد از منی لایق کنه نکردی با من وفا نکردی شرم از خدا نکردی با من وفا نکردی شرم از خدا نکردی با من وفا نکردی تاری گسسته دل بال شکسته دل تاری گسسته دل بال شکسته دل شرم از خدا نکردی با من وفا نکردی شرم از خدا نکردی با من وفا نکردی شرم از خدا نکردی با من وفا نکردی نکردی با من وفا نکردی شرم از خدا نکردی با من وفا نکردی شرم از خدا نکردی با من وفا نکردی نکردی با من وفا نکردی شرم از خدا نکردی با من وفا نکردی شرم از خدا نکردی با من وفا نکردی شرم از خدا نکردی با من وفا نکردی حالا به صحنه هنرپیشه شایسته جمهوری تاجیکستان آرزوگل خوجموه را استقبال میگیریم. مرحبا.
هر نظرم هدیه توست اثر دارم مگر آن اثرم هدیه توست در فضای ابدیت پای پرواز بلند مادری مشتی پرم بال پرم هدیه توست مادری مشتی پرم بال پرم هدیه توست شکسته همه گویند زن مادرم من گواهم که زی پا تا به سرم هدیه تو پر شکسته همه گویند زن مادرم من گواهم که زی پا تا به سرم هدیه تو من با جای تویم ای مادری بر جا مانده دیده روشنی فردا نگرم هدیه توست من با جای تویم ای مادری بر جا مانده دیده روشنی فردا نگرم هدیه تو مادری مشتی پرم بال پرم هدیه تو مادری مشتی پرم بال پرم هدیه تو بال پرم هدیه توست بال پرم هدیه تو من ز تو ای چرخی فلک هم نگیرم از سوختن و ساختن آرام نگیرم بس با دلی روشن بفروزم دل شبها تا دامنی صبح ز پی شام نگیرم بس با دلی روشن بفروزم دل شبها تا دامنی صبح
شاخی تو ای باغی پر از میوه دوران تا پختن افتد به زمین خام نگیرم از شاخی تو ای باغی پر از میوه دوران تا پختن افتد به زمین خام نگیرم خام تا من ز تو ای چرخی فلک هم نگیرم از سوختن و ساختن آرام نگیرم بس با دلی روشن بفروزم دل شبها تا دامن صبح ز پی شام نگیرم بس با دل روشن بفروزم دل شبها تا دامن صبح ز پی شام نگیرم شام سودا بگذرد اندوی دلها بگذرد دنیای سودا بگذرد اندوی دلها بگذرد هم نوبتی ما هم نوبتی ما هم نوبتی ما بگذرد اما بزری آسمان همچون زمینی بکران نیکی بیماند جاویدان خوش کرد در نظر صد باغ گردد به ثمر صد بر خوش کرد در نظر صد باغ گردد به ثمر صد را ماند صد را ماند صد را ماند به اثر اما با صد رمز و نیشان چون آفتابی درفشان
جاویدان. مکان دیگر شود، چندین زمان دیگر شود، چندین مکان دیگر شود، چندین زمان دیگر شود، چندین جهان، چندین جهان، چندین جهان دیگر شود. اما با یادی آدمان چون قلعی بامی جهان، نیکی بیماند جاویدان. عاشقی جان بگرم، ای منم باخت دل عاشقی جان بگرم، عاشقی ساده گلو از همه کهنه‌ونه، ساقیا جام دیگر، جام دیگر، جام دیگر، که دلم خون شده از عشق گل اندام دیگر، ساقیا جام دیگر، جام دیگر، جام دیگر، که دلم خون شده از عشق گل اندام دیگر. یکی غفلت زده ای عاشقی میگذرد، یکی غفلت زده ای عاشقی میگذرد، در راه شعر و سرود لایق میگذرد. ساقیا جام دیگر، جام دیگر، جام دیگر، که دلم خون شده از عشق گل اندام دیگر. ساقیا جام دیگر، جام دیگر، جام دیگر، که دلم خون شده از عشق گل اندام دیگر، عشق گل اندام دیگر، عشق گل اندام دیگر.
یک سر چشم می آین یک سر چشم ای کوهی با پایین ها از آن بالا منو دریا من از وی شور میگیرم وی از من شیر میگیرم دو پر شوریم و پر غم منو دریا غزل میخواند و من هم فیغان میسازد و من هم دو شاعر دو دلی شیدا منو دریا دو ره سازیم و ره پیمان منو دریا دو همراهیم و دو تنها منو دریا بری من نمی سرایی پیسری عزیزم آمد پیسری غزل نویسم پیسری عزیزم آمد پیسری غزل نویسم او دیگر نمی توانی که میانی پیرزن ها من افتخار سازی به 1001 تمنا زی کناری خواب بودی به کناری خواب رفتی زی دیهی مزار بودی به مزاری پاک رفتی زی توافی کل بیتو دل من زی هم بریزد به همه جهان ستیزد پیسری غزل نویسم زی توافی کل بیتو دل من زی هم بریزد به همه جهان ستیزد پیسری غزل نویسم پیسری عزیزم آمد پیسری غزل نویسم پیسری عزیزم آمد پیسری عزیزم آمد پیسری عزیزم آمد پیسری غزل نویسم
میزند باران به شیشه میزند باران به شیشه تاره تاره ریشته ریشته میزند باران به شیشه تاره تاره ریشته ریشته شعرهایم نیم کاره سرگذشتم نانوشته شعرهایم نیم کاره سرگذشتم نانوشته میزند باران به شیشه میزند باران به شیشه همچون انگشتی فرشته میزند باران به شیشه همچون انگشتی فرشته خاطراتم مثل باران بگذرد از کوه و پشته خاطراتم مثل باران بگذرد از کوه و پشته میزند باران به شیشه
باید قید نمایم که در برنامه فرهنگی امروزه یکی از هنرمندان محبوب و شناخته و شهرتیار جمهوری تاجیکستان حضور دارند لایق خولف. استقبال گرم شما لایق خولف. مرحبا. الا شعری عجم الا شعری عجم فردا مرا تو زنده خواهی داشت. الا شوری دلی دنیا الا شوری دلی دنیا مرا تو زنده خواهی داشت. سخن پیدا و ناپیدای هر خلقی سخن ساز است. الا پیدا و ناپیدا مرا تو زنده خواهی داشت. بزیری سنگ های سابق و سیار گردون ها الا البرز پا بر جا مرا تو زنده خواهی داشت. الا دیوان حافظ الا دیوان حافظ حافظم باشی زی هر مرگه. الا دیوان حافظ حافظم باشی زی هر مرگه. الا دیوان مولانا مرا تو زنده خواهی داشت. الا دیوان مولانا مرا تو زنده خواهی داشت. دو ره سازم و ره پیمان دو ره سازم و ره پیمان منو دریا منو دریا. دو همراهم و دو تنها دو همراهم و دو تنها منو دریا منو دریا. دو ره سازم و ره پیمان دو ره سازم و ره پیمان منو دریا منو دریا. دو
تو همراهم و دو تنها تو همراهم و دو تنها منو دریا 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 یاد یار من عالم یاری آرزوهامو آی منو دریا با یاد یار من عالم یاری آرزوهامو دو مجنونیم در صحرا دو مجنونیم در صحرا منو دریا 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 یک سر چشمم آیم یک چشمه کوهی آی منو دریا زی یک سر چشمم آیم یک چشمه کوهی با پایین ها زان بالا با پایین ها زان بالا منو دریا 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 با چندین رنج تابوتم سرود زندگی بالب با چندین رنج تابوتم سرود زندگی بالب دوانیم از پسی دنیا دوانیم از پسی دنیا منو دریا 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 یک سرود دیگه بازم از قلم استاد لایق و آهنگ استاد دولتمند خالف میخونم. مرحمت رقص بازی هم کنین اجازت است. فصل بهار آمد گل در کنار آمد فصل بهار آمد گل در کنار آمد با 100,000 رنگ نقش و نگار آمد با 100,000 رنگ نقش و نگار آمد فصل بهار آمد گل در کنار آمد فصل بهار آمد گل در کنار آمد با 100,000 رنگ نقش و نگار آمد جان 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 من عاشقی تو بودم ملایکی تو
من عاشقی تو بودم ملایکی تو بودم جان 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 من عاشقی تو هستم پیمان با تو بستم با دیدن جمالت در انتظار نشستم در شبنم سحرگه هر سبز روح شوید هر جا که قلبی روید نامی تو را بگوید در شبنم سحرگه هر سبز روح شوید هر جا که قلبی روید نامی تو را بگوید پسی بهار آمد گل در کنار آمد پسی بهار آمد گل در کنار آمد با 100,000 رنگ نقش و نگار آمد جان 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 من عاشقی تو بودم ملایکی تو بودم من عاشقی تو بودم ملایکی تو بودم جان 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 من عاشقی تو هستم پیمان با تو بستم بر دیدن جمالت در انتظار نشستم در شبنم سحرگه هر سبز روح شوید هر جا که قلبی روید نامی تو را بگوید جان جان در شبنم سحرگه هر سبز روح شوید هر جا که قلبی روید نامی تو را بگوید جان جان پسی بهار آمد گل در کنار آمد پسی بهار آمد گل در کنار آمد با 100,000 رنگ نقش و نگار آمد با 100,000 رنگ نقش و نگار آمد با 100,000 رنگ نقش و نگار آمد باز یک روزی غم و شادی گذشت در تلاشی قسمت و ناموس و نام باز یک خورشید ما را تر گفت ماهی نو پیدا شدن در برج شام باز یک خورشید ما را تر گفت ماهی نو پیدا شدن در برج شام شب خیر هم نشینان شب خیر شب خیر دوست داران شب خیر شب خیر هم زمینان شب خیر شب خیر هم زمینان شب خیر باز یک روز گذشت و در برد صفحه را از کتاب زندگی باز یک روز گذشت و در برد صفحه را از کتاب زندگی
ای خوشان کس کی در این رد و بدن جوید و یابد حساب زندگی ای خوشان کس کی در این رد و بدن جوید و یابد حساب زندگی ما همه فرزندی ایامی خودیم شادمان من در آغوش زمان آنچنان خوشنام باید زیستن تا مبادا کس فراموشی زمان آنچنان خوشنام باید زیستن تا مبادا کس فراموشی زمان باز تاریکی و بر یادم رسید چشمهای خیره بینی مادرم باز تاریکی و بر یادم رسید چشمهای خیره بینی مادرم دورم از او تا کی باشم دست یاد در نفسهای پسینی مادرم دورم از او تا کی باشم دست یاد در نفسهای پسینی مادرم شب بخیر مادری جان شب بخیر شب بخیر دوست دارا شب بخیر شب بخیر هم نشینا شب بخیر شب بخیر دوست دارا شب بخیر شب بخیر هم نشینا شب بخیر شب بخیر هم زمینا شب بخیر شب بخیر هم زمینا شب بخیر شب بخیر دوست دارا شب بخیر این دمی خوشم گذشت و باز هم خواهد گذشت عمری ما با یاد این دم دم بدم خواهد گذشت ای بسا دریا بی خشکت تا بداند روزگار مثل ما دریا دل از ده کم خواهد گذشت با همین برنامه فرهنگی و فراغتی اهل هنر به پایان رسید برای اشتراکتان تشکر سلامت و سربلند باشه